کربلا منتظر ماست بیا تا برویم، کربلا منتظر ماست بیا تا برویم، خیمه مهدی زهراست بیا تا برویم، خیمه مهدی زهراست بیا. منجی موعود می آید از راه، منجی موعود می آید از راه، دستان ظالم می شود کوتاه، طبق اعلام بقیت الله، دنیا راهی سوی کشتی نجات ابی عبدالله، بیرق مستدار حسین علیه السلام، شعار انتقام حسین علیه السلام، سلام بر امام حسین علیه السلام.